من خودم را ملاقات کردم و حالا میخواهم از خودم با تمام وجود مراقبت کنم. فهمیدم هیچ کس قرار نیست مثل خودم حواسش به من باشد. از این به بعد خودم را تنها نمیگذارم. در لحظه هایی که همه میروند من کنار خودم میمانم. خودم را نادیده نمیگیرم، نه اشکهایم را، نه آرزوهایم را، نه خستگیهایم را. اجازه نمیدهم دوباره در شلوغی آدمها و صدای توقعها گم شوم. من حالا میدانم خودم ارزش عشق ورزیدن دارم و قول میدهم از این پس اولین نفر در صف عشق خودم باشم. من فهمیدم که نجات بخش ترین رابطه‌ای که در این دنیا خواهم داشت رابطه‌ام با خودم است. حالا که بالاخره بعد از سالها سرگشتگی چشم در چشم خودم ایستاده‌ام و صدایم را شنیده‌ام، دیگر نمیگذارم به فراموشی سپرده شوم. از این پس هر صبح که بیدار میشوم، قبل از اینکه سراغ دلنگرانی‌ها و آدم‌های دیگر بروم، دستی به شانه خودم میکشم و میپرسم حالت چطور است؟ امروز چه میخواهی؟ اگر خسته باشم به خودم استراحت میدهم. اگر غمگین باشم کنارش مینشینم و اگر رؤیایی در سر داشته باشم جدی میگیرمش. حتی اگر به نظر دیگران بچگانه یا دست نیافتنی باشد. دیگر قرار نیست برای دوست داشته شدن خودم را سانسور کنم یا برای پذیرفته شدن به هزار شکل نامرئی تغییر شکل بدهم. من با تمام زخم‌ها، با تمام نقص‌ها و با تمام زیبایی‌های خام و کشف نشده‌ام. ارزش زیستن و دوست داشته شدن را دارم. و حالا که این را فهمیدم، قول می‌دهم هیچ کس و هیچ چیز نتواند مرا دوباره از خودم دور کند. من تنها نیستم، چون خودم را دارم و این بزرگترین اتفاق زندگی من است. من حالا تازه فهمیدم که امنیت به چه معناست. امنیت یعنی جایی که میتوانی خودت باشی بدون ترس از قضاوت، بدون نیاز به توضیح و توجیه. و من تصمیم گرفتم آنجا را در درون خودم بسازم. دیگر دنبال پناهگاه در چشم دیگران نمیگردم. من خانه ام را در آغوش خودم بنا کردم. هر وقت دنیا شلوغ شد، هر وقت آدم‌ها سرد شدند، هر وقت حرف‌ها سنگین شد، من برمیگردم به خودم. مینشینم با همان دختری که روزی آرزوهای بزرگی در سر داشت و زیر لب به او میگویم من این بار تو را رها نمی کنم. حتی اگر همه بروند من هستم. اگر اشک داشت گونه هایش را پاک می کنم. اگر خسته بود برایش چای می ریزم. اگر ترسید دستش را می گیرم و می گویم بیا با هم می رویم. نه جلوتر از تو نه پشت سرت، درست در کنارت. من انتخاب کردم از این به بعد قبل از اینکه قهرمان زندگی کسی باشم، قهرمان زندگی خودم باشم. نه منتظر تایید کسی بمانم و نه برای فهمیده شدن التماس کنم. هر که ماند خوش آمد، هر که رفت بدرقه اش می کنم. من ستون خودم می شوم، دوست خودم، پدر خودم، مادر خودم، یار و همراه همیشگی خودم. این بار نه از سر تنهایی بلکه از سر عزت، چون بالاخره فهمیدم هیچ عشقی مقدستر از عشق به خود نیست. حالا که خودم را پیدا کرده ام، هر روز بیشتر دلم می‌خواهد کنار خودم بمانم. گاهی که در آینه نگاه می‌کنم فقط یک چهره نمی‌بینم، تاریخچه‌ای از صبر و سکوت و زمین خوردن و زخمی شدن و دوباره برخاستن می‌بینم. گونه‌هایی می‌بینم که بارها با اشک خیس شده اما هنوز سرخوشی خنده را بلدند.
چشمانی را می‌بینم که 1000 بار از درد تار شده اند، اما هنوز امید را گم نکرده اند و با خودم میگویم عجب روح بزرگی در این تن زندگی می‌کند. من دیگر با خودم مثل یک غریبه حرف نمیزنم. مثل کسی با خودم رفتار میکنم که سالها گمش کرده بودم و حالا پسش گرفتم. برایش هدیه میخرم، برایش شعر میخوانم، برایش سکوت میکنم، برایش میجنگم. اگر کسی خواست دلش را بشکند، سینه سپر میکنم و میگویم برای رسیدن به او باید از من بگذری. من نگهبان دل خودم شده ام، نه از سر خودخواهی، از سر قدردانی. فهمیدم که این روح خسته سالها بدون هیچ حمایتی دوام آورده. خودش را سر پا نگه داشته. خودش شبهای تار را صبح کرده. چطور میتوانم چنین قهرمانی را نادیده بگیرم؟ از حالا به بعد هر تصمیمی میگیرم، اول میپرسم آیا این انتخاب قلب مرا خوشحال میکند؟ اگر جوابش نباشد، هر چقدر هم که منطقی یا مقبول، رهایش میکنم. من دیگر معامله نمیکنم، نه با شادیم نه با آرامشم. من تاج را بر سر دلم گذاشتم و زیر لب میگویم از امروز فرمان روای سرزمین من خودم هستم. من تصمیم گرفتم از این به بعد با خودم مثل کسی رفتار کنم که قرار است تا آخرین لحظه عمرم کنارم بماند، چون حقیقت هم همین است. برای خودم نامه‌های عاشقانه می‌نویسم، مثل همین حالا. گاهی به شوخی با خودم میگویم راستی امروز حواسم بود که چند بار لبخند زدی، یا باز غصه‌دار شدی و من کنارت نبودم. گاهی در خیالم خودم را تصور می‌کنم که از دور به طرفم می‌آید، آرام، با چشمانی پر از مهربانی. به او میگویم بیا، این بار میخواهم بدون قضاوت نگاهت کنم، نه مثل یک قاضی، نه مثل یک منتقد. میخواهم مثل کسی نگاهت کنم که سالها منتظرت بوده و حالا بالاخره پیدایت کرده. من خودم را نه سرزنش میکنم، نه با عجله هدایت. فقط دستش را میگیرم و میگویم آرامتر. هیچ کس دیگر حق ندارد تو را براند یا برنجاند. از امروز من پناه تو هستم. و انگار در همان لحظه چیزی درونم آرام می شود. انگار کودکی که سالها پشت در قلب من ایستاده بالاخره اجازه ورود می گیرد. انگار که بعد از عمری خانه اش را یافته باشد. از این به بعد هر روز بیشتر با خودم قرار ملاقات می‌گذارم. گاهی در سکوت، گاهی با یک آهنگ دلبرانه، گاهی با یک پیاده روی، گاهی با یک فنجان چای. من می‌خواهم آنقدر به خودم عشق بورزم که دیگر هیچ کمبودی در هیچ رابطه‌ای مرا نترساند. می‌خواهم آنقدر محکم آغوشم را برای خودم باز کنم که اگر روزی تمام جهان به من پشت کرد، من همچنان بایستم و با لبخندی آرام زیر لب زمزمه کنم نگران نباش، من همیشه هستم. میدانی، من تازه فهمیدم عشق واقعی آن چیزی نیست که در قصه ها دنبالش میگردم. عشق واقعی همین است که الان دارم تجربهش میکنم. نشستن با خودم بدون فرار. دیگر لازم نیست کسی بیاید و بگوید دوستت دارم تا من آرام شوم. من خودم بلدم این جمله را طوری در گوشم زمزمه کنم که تمام خستگی هایم آب شوند. دیگر منتظر معجزه‌ای از بیرون نیستم، من خودم معجزه ام. بعضی شبها در خیال خودم را تصور می کنم که روی پشت بام دلم نشسته ام. پاهایم را آویزان کرده ام و ستاره ها را تماشا می کنم. بعد آرام به خودم می گویم یادت هست چقدر گریه کردی و باز ادامه دادی؟ یادت هست چند بار دلت خواست همه چیز را رها کنی و نکردی؟ ببین هنوز اینجایی. ببین چقدر قدرتمندی. و همان لحظه انگار دستی نامرئی میان موهایم می لغزد. دستی که سالها دنبالش بودم.
و حالا فهمیدم از اول هم از آن خودم بوده. من تصمیم گرفتم حتی اگر تمام دنیا ساکت شد و هیچ کس احوالم را نپرسید، خودم هر صبح بپرسم: عزیزم، امروز برای خوشحال کردنت چه کار کنم؟ و هر شب بگویم: خسته نباشی قهرمان، امروز هم از پسش برآمدی. من از این به بعد خودم مراسم شادباش و جشن برای کوچکترین پیشرفتم میگیرم. خودم برای اشکهایم دلجویی میکنم. خودم برای ترسهایم چراغ روشن میکنم. چون من دیگر فقط زنده نیستم، من با خودم زندگی میکنم و این زیباترین آغاز داستان من است. و من حالا یاد گرفتم که با خودم نجوا کنم، نه مثل یک دوست معمولی، مثل کسی که سالها عاشقانه منتظر دیدنم بوده. گاهی در دل شب وقتی همه چراغ‌ها خاموش می شود و خانه در سکوت فرو می رود، من تازه بیدار می شوم. گوش می سپارم به صدای نفس کشیدن خودم، صدایی که سالها نشنیده بودمش. انگار کسی در درونم آرام می گوید: ببین، هنوز زنده ای، هنوز فرصت هست، هنوز می توانی، هنوز حق داری دوست داشتنی باشی. من حالا با خودم مثل یک آسمان رفتار می کنم. اگر ابری باشم خودم را سرزنش نمی کنم. می دانم باید باران ببارد تا دلم آرام بگیرد. اگر آفتابی باشم از خودم تشکر می کنم که نور بخشیدم. اگر طوفانی شدم می فهمم درونم چیزی دارد تغییر می کند. چیزی دارد جابجا می شود تا فصلی تازه آغاز شود. من فهمیدم هیچ حسی در من دشمن من نیست. حتی ترسهایم، حتی تردیدهایم، حتی گریه‌هایم، همه آنها پیام‌هایی هستند که می‌خواهند بگویند: هوا سرد است، خودت را بیشتر بپوشان. خسته‌ای، بنشین، کمی آرام بگیر. گاهی خودم را به چشم یک رودخانه می‌بینم، روان، جاری، بیقرار. هیچ کس نمی‌تواند سر راهم سد بسازد. هر جا راه بسته باشد از سنگ‌ها می‌گذرم. از لابلای خاک عبور می‌کنم. مسیرم را عوض می‌کنم، اما ایستادن در من نیست. چون من برای جاری بودن خلق شده ام، برای زنده بودن، برای رفتن. و چه لذتی دارد دانستن این که من دیگر دشمن خودم نیستم. دیگر خودم را سرزنش نمی کنم. دیگر از خودم خجالت نمی کشم. دیگر به خاطر همه راههایی که رفتم پشیمان نیستم. من تمام گذشته‌ام را مثل خاک حاصلخیزی در آغوش گرفتم و حالا می خواهم روی آن گل بکارم. گل امید، گل رهایی، گل آرامش. از امروز هر صبح که چشم باز می کنم، به جای گفتن ای وای دوباره یک روز دیگر، زیر لب می گویم: سلام، خوش برگشتی، امروز هم با همیم جان دل من.